حامیان دین جمله سر به کف، دشمنان دین آمدن به صف، جملگی به پیش خط احمدی، وعده شما عدم بردگی. سیف ذوالفقار با قوای خیش، سوی حق به پیش، سوی حق به پیش. عزت و شرف در پیام حق، رنگ بت شکن در کلام حق. صحنه جهان مرز خون توست، سیرت رسول رهنمون توست. خفته تا به که نعره ها خموش، سوی حق به پیش، سوی حق به پیش. عزت شما خط مقدم است، پشت به دشمنان مرگ غیرت است. همت و عمل باشد این هدف، بانگ مؤمنان عزت و شرف. کن تو سرنگون با شعار خویش، سوی حق به پیش، سوی حق به پیش. دشمن تو در تاب و در تب است، خصم دین چو شیطان غبغب است. یک چیز در زندگی مسلمانان فراموش شده و همون چیزی که فراموش شده اونها رو ذلیل کرده، دشمن و وادار کرده که در اونها تباه کنه، و اون هم ترک جهاده. ذروت و سنام الاسلام، بلندترین قله اسلام در حدیث ثابت شده که جهاده. نعره ای به بنیان کفر بزن، تا فتد همی لرزه بر بدن. عزم حیدری با نوای خویش، سوی حق به پیش، سوی حق به پیش. پاسبان دین عزت شما، رفع پرچم دین مصطفی. بارور شده این ز خونتان، پایه های آیین ز خونتان. فدا کن به راه خدا تو خویش، سوی حق به پیش، سوی حق به پیش.